ассалому алайкум, шунавандагони арҷманд. ба таваҷҷӯҳи шумо гуфтор аз силсилаи хониши адабӣ. қироати китоби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, тоҷикон дар оинаи таърих аз ориён то сомониён. китоби чорум, гуфтори 101. رفیع به مورید این مطلب را می آورد که خراسانیان نسبت به افتخاراتی گذشته و همچنین به زبان و ملیت و آنچه بدانها بستگی داشت علاقه فراوان از خود نشان دادند و در احیای مفاخر نیاکان خود رنجها بر خود هموار کردند و کوششها نمودند. گردآوری خدای نامه ها که حاوی شرح عظمت و اقتدار ایرانی پیش از حمله تازیان و سعی ایشان در ترویج زبان فارسی بود، همان نموداری علاقه عمیق و شدید به افتخارات ملی است که سرانجام منجر به نگارش شاهنامه های متعدد و آنگاه نظم روایات و داستان های ملی به شعر پارسی شد. در سراسری مشرق ایران و خراسان و ماوراء النهر زبان و تمدن و فکر ایرانی با تمام مظاهر خود بهتر محفوظ مانده و کمتر دستخوش تغییرها گردیده بود. ایرانیان این نواحی برخلاف ایرانیان مغرب با تمام خصایص و صفات ایرانی خود باقی مانده بودند و مانند اسلاف خیش علایق گذشته خود را با بزرگداشت اجداد و تعظیم اعمال و یادگاری های آنان حفظ کرده بودند. دلیل توجه شدید آنان به نگارش و تألیف کتاب‌های تاریخ و روایات و داستان‌های قدیم نیز همین است. منتها باید در نظر داشت که این امر بیشتر به همت بزرگان و اشراف آن نواحی صورت می‌گرفت و امیران و شاهان و بزرگان چون اغلب خود را از اعقاب شاهان و بزرگان قدیم می‌دانستند، در احیای نام و آثار آنان می‌کوشیدند و بدین کار میل و علاقه وافر داشتند. در میان چنین وطن پرستان دانشمند روزبه ابن جوشنش معروف به ابن مقفع سالهای 724 759 یکی از اولین ها شده به گردآوری آثار باقی مانده نیاگان پرداخت. او در پیش خود مقصد گذاشت که تمام آثار باقی مانده را از پهلوی به عربی ترجمه کند و بدین واسطه در تمام عالم اسلام برتری عجم را بر عرب اعلام دارد. روزبه پسر مقفع در اوایل عمر پیرو دین زردشتی بوده است. بعداً به خدمت دربار عباسیان رفت و آنجا اسلام آورد. او یکی از هوشیارترین و جسورترین دانشمندان جوان ملی بلکه قهرمان ملی ما بود که تمام سعی و کوششش در تألیف و ترجمه آثار نیاگان خود بوده است و مهمتر از همه آن که تمام این زحمات را بی سپارش کسی و از راه جوانمردی وطن پرستانه شخصی خود انجام میداد. و نه تنها تمدن و فرهنگ ملت خود را بر اهل عالم معرفی کرد و از نابودی نجات داد، بلکه برای اقوام عرب و زبان آنان نیز اساسگذاری نثر ادبی شد
به واسطه اشعار خود شعر عرب را تکمیل داد. از بزرگترین نمایندگان شعوبیه و کاتب دیوان خلفای اموی بوده است. می توان او را اساسگزاری ترجمه آثار پهلوی به عربی نیز حکم کرد. وطن پرستی و ملت دوستی ابن مقفع تا حدی رسید که با سپارش خلیفه حاکم شهر بصره فرمانی وحشیانه صادر کرد که در اثر آن بدن فرزند فرزانه و قهرمان ملی ما در سن 36 سالگی پاره پاره کرده شد و او را با بدن پاره پاره در تنور سوزانیدند و تا از هوش رفتن سوختن پاره های جداگانه اعضای خود را به چشم می دید. گناه او تنها این بود که برتری های ملی ایرانیان را اثبات نمود و بدتر از این آنکه گذشته ایرانیان و علم ایشان را بر اعراب تفصیل داد. متاسفانه در ادبیات تاریخی امروزی ما درباره کارنمایی ها و تقدیر بدفرجام این جوانمرد خردمند و جسور و قهرمانی واقعاً ملی خیلی کم نوشتند که این باعث تأسف است، در صورتی که او را می توان چون یکی از بزرگترین و شایسته ترین قهرمان های ملی ما ذکر کرد. بعدتر درباره این ابرمرد در موردی مناسب سخن خواهیم گفت. دیگر از مورخان و ادیبان عرب زبان شعوبی ما ابو عبیده معمر ابن مثنی 728 825 27 در عده از کتب خود از قبیل مصالب العرب و فضائل الفرس مواد فراوانی تاریخی را در اثبات عیب و نقص اعراب و فضیلت ایرانیان برشته تحریر کشیده است که بدین واسطه سهم او در بیدارسازی و خودشناسی اقوام ایرانی نظر رس است. چنانکه گفته شد کلی محققین بدین نتیجه رسیدند که عرصه میدان مبارزه و مقاومت فکری ایرانیان علیه عربها بیشتر قسمت‌های شرقی سرزمینشان خراسان و ماوراءالنهر بوده است و حتی اکثر ایرانیان جسور مبارز که در مرکز خلافت به سر می بردند و یا در خدمت خاندان‌های مختلف عرب قرار داشتند محض خود یا پدر و اجدادشان از شرقی ایران زمین بوده است. یکی آنان اسماعیل ابن یسار نسایی وفاتش سال 720 یا 747 بود. او از جمله نخستین شاعران عرب زبان ایرانی است که در قصیده هایش افتخارات بلند ملیش را علیه اعراب اظهار کرده است. مبارز فعال بیداری ملی و یکی از پیشوایان حرکت شعوبیه شناخته شده است. با فرمان خلیفه اموی او را در آب غرق و خفه کرده کشتند. در میان اهل شعوبیه شخصیتی است معروف به بشار ابن برد ابن یرجوه تخارستانی 714 783 که از شاعران و ادیبان بزرگ عرب زبان ایرانی و از جمله فعالترین مبارزان نهضت شعوبیه به شمار می رود. قریب تمام اشعارش عبارت از تفاخرات ملی است و لعنت و ناسزا به اعراب و مدح وطن اجدادیش خراسان. به قبل نسبش تا شاهزادگان تخارستان می رسیده است و در شعرهایش خلیفه و مقربان او را تنقید و مذمت می کرده است. متاسفانه در دایره های علمی ما
فعالیت ایجادی این شخصیت را کم تحقیق کردند، در صورتی که دیوان او تا عهد ما رسیده است و در 3 جلد در قاهره چاپ شده است. گمان دارم که آموزش و تحقیق آثار او برای روشن ساختن صحیفه‌های فراموش گشته و ناروشن تاریخ ملت ما مفید خواهد آمد، زیرا زادبوم نیاگان او تخارستان خراسان بود که به حدود امروزی تاجیکستان نیز متعلق است. اینچنین شخصیت‌های دیگری از قبیل اسبغ سیجستانی، ابو نواس، حمید بختکان، خریمی، سهل ابن هارون دشت میشانی، علان شعوبی، ابوالینبغی، محمد ابن بعیس، متوکل اصفهانی و دیگران که ایشان همه شعوبی متین بوده با دستگیری یکدیگر مبارزه می بردند و عظمت و شکوه فرهنگی نیاگان دستاوردهای بی سابقه و افتخارات ملی خیش را ترنم می کردند و در این راستا روحیه مردم را بهر آزاداندیشی و خودشناسی برمی انگیختند. همین طور نمایندگان شعوبیه به خصوص اهل فرهنگ ایران از خلای جاهلیت عرب و نداشتن سابقه خط و دیوانداری استفاده نموده در مدت 2 عصر توانستند که با دانش و فضل و هنر و استعداد در خلافت اسلامی مقام مناسب پیدا نموده به عملی ساختن هدف و آرمانهای فرهنگی و معنوی خیش نائل گردند. تعصبات افراطی امویان در مقابل قومهای ایرانی در 2 سده اول اهل علم و فرهنگ را وادار نمود که اندیشه های خود را با زبان عربی افاده نموده در ترجمه، تألیف و تشویق فرهنگی خیش با زبان عربی دستاوردهای شایسته انجام دهند. بخصوص بعد افزودن نفوذ مردم خراسان و ماوراءالنهر در خلافت عباسیان 10 پیشوایان اسلام به مثل ابو حنیفه نعمان ابن ثابت، امام بخاری، امام ترمذی، عبدالله ابن جعفر ابن حیان، مسلم نشاپوری و دیگران در علوم اسلامی دستاوردهای بزرگی را نائل شده محور اسلام را به آرمانهای فرهنگی و ملی سازگار نمودند. محمد ابن جریر طبری برعکس ملتگرایان اموی در صفت قوم عرب و روزگار گذشته آن به نقل از قتاده و مفسران مشهور چنین می نویسد که عرب خوارترین و تیره‌بخت‌ترین و گمراهترین و گرسنه‌ترین بشر در لانه بس محقر و کوچک میان 2 بیشکی جای 2 شیر ایران و روم بود زندگانی می کرد. به خدا سوگند که در کشوری عرب چیزی یافت نمی شد که موریدی طمع یا موجب حسد بیگانگان باشد. هر فرد از اعراب که می مرد یکسره می رفت و هر کی زیست می کرد بخاری و مشقت دچار می شد و دیگران او را لگدمال می کردند. به خدا قسم در سراسر گیتی قومی را نمی شناسم که از عرب تیره‌بخت‌تر و خوارتر باشد. همین که اسلام ظاهر شد آنها را صاحب کتاب و قادر بر جهان و دارای روزی و مالک الرکاب و پادشاه نمود. مواری ها یعنی مردم غیر عرب که اسلام را پذیرفته بودند در انتشار اسلام
و کشورکشایی‌های مسلمانان از عرب‌ها کمتر خدمت نداشتند، ولی رفتار خلفا و حاکمان اموی در زمینه عربگرایی باعث کاهیدن مقام و مرتبه مواریان و تفریق گذاری در میان مسلمانان غیر عرب گردید. موافق معلومات تاریخ نگاران در عهد خلیفه های آخرین اموی، غرور ملتگرایی عربها تا اندازه بالا گرفت که آنها رفت و آمد، هم صحبتی و نشست را با مواریان دلیل پستی و عمل نامناسب می دانستند و در یک صف با مواریان نماز نمی گذاریدند. حتی هنگام مراسم های دینی، فقیهانی با فضل و تقوای مواری را در یک قطار با عربها نمی شناندند. هنگام جهاد و کشورکشایی ها در دسته مواریان نمی رفتند و در جنازه آنها حضور داشتن را نشانی کاهیدن مرتبه خویش می شمردند. سرانجام بدرفتاری، تحقیر و تعصب ملی و نژادی امویان مواریهای مسلمان را وادار کرد که در جمله نهضت‌های ضد خلافت فعالانه شرکت ورزند. ابن جاهیز در کتاب مواری می نویسد که حجاج ابن یوسف ثقفی دسته از مواریان را که در رکاب ابن اشعث می جنگیدند دستگیر ساخت و امر کرد که بطنشان داغ بزنند تا با این نشان شناختن آنها آسان گردد و یک عمر از غلامی و بردگی رهیدن نتوانند. او در این کتاب از مواریانی که در صف فداییان ابن اشعث جنگیده با شجاعت و بیباکی خود ابن حجاج را سخت نگران کرده بودند، فیروز نام جوانمرد خراسانی را یاد می کند. ابن حجاج برای سر این جوانمرد سلحشور، بیباک و صفشکن خراسانی 100,000 درهم مکافات قرار داده بود. در جواب فیروز هم سری حجاج را طلب کرده می گفت که هر کس سری او را برایم آورد 100,000 درهم پاداش خواهد گرفت. بعد شکست خوری و کشته شدن ابن اشعث سپاهیانش پراکنده شدند و فیروز با چندی از همصفانش سوی خراسان گریخت و در آنجا به دست ابن مطلب گرفتار گشت. دیرتر او را به حضور حجاج فرستادند و این جوانمرد استقلال خواه و وطن پرور با درد و اذیت‌های جانکاه کشته شد. بیهوده نیست که جورج زیدان از آشوب و قیام مواریان و میلهای نهضت طلبی و استقلال خواهی آنها بر ضد امویان می نویسد که بنی امیه نسبت به مواری بسیار سخت می گرفتند و در موقع جنگی آنها را پای پیاده و با شکمی گرسنه به میدان جنگ می کشیدند و کمترین سهمی از غنیمتها برایشان نمی دادند و در هر مورد به آنان اهانت و تحقیر کرده آزار می رسانیدند. از این رو آنها از این بیدادگری به شورش برخاستند. هر جا کسی از علویان یا غیر آنان بر ضد امویان قیام می کرد، مواریان یاری او بودند و این گروه ستم دیده طبعا دشمن آن ستمگران بودند. و همین که مختار ابن ابو عبیده در سال 65 هجری به خونخواهی حسین ابن علی برخاست و با نام محمد حنفیه قیام کرد، مواری و عبید آزاد شدگان با او همدست شدند. مختار به آنان اجازه داد که سوار اسب بشوند و صف به صف با سپاهیان وی کارزار کنند. با این تدبیر
عده‌ای از بندگان گریزپا و مواری در اطراف مختار جمع شدند و بعضی از آنان تا حد از بنی امیه خشمناک بودند که اصلاً از اسلام دست کشیدند. شماره بندگان در صف سپاهیان مختار بیش از آزاد شدگان بود و بهتر از آنان جنگ می کردند، زیرا از صمیم قلب با بنی امیه مخالف بودند. مختار با همت و کمک مواری پیروز شد و تمام قاتلان حسین را کشت. اهل کوفه از این رفتار مختار رنجیده به او پیام دادند که چرا مواری را با ما برابر کردی و آنان را سواره به میدان بردی و از غنیمت‌های جنگ به آنان سهم دادی؟ یک نفر از سرداران شامی وقتی برای مذاکره به اردوی سپهسالار مختار می رفت، از جایی که داخل اردو شد تا جایی که به خدمت ابراهیم رسید، یک کلمه عربی از زبان سپاهیان نشنید. یعنی همه سپاهیان از ملت‌های غیر عرب بودند. خلاصه کلام، بیدادگری ها و ستمکاری های خلیفه های بنی امیه مواری های ایرانی، به خصوص نهضت خواهان خراسان و ماوراء النهر را بر آن واداشت که برای رهایی از ظلم و استبداد ناروا و تحقیرهای بیشمار، خار داشتن و پایمال ساختن شرف انسانی مردانه قیام کنند و اساس این خلافت بیدادگر را که هیچ ربطی به دین اسلام و خواسته های پیغمبر نداشت از بیخ و بن برکنند. نهضت شعوبیه در میان ایرانیان به خصوص مردمان خراسان و ماوراء النهر در قرن دوم هجری به حد شدت رسیده حس کینه‌توزی و انتقام جویی را برانگیخت که به تقاضای وقت گاهی در شکل آشکارا و گاهی پنهانی ظاهر می شد. این نهضت در جریان تشکل و تحول خود بعضاً به صورت جنگ و خونریزی، گاهی زیر پرچم جنبش‌های مذهبی، زمانی در شکل فرقه و گروه‌های قدرتخواه و نهایت با حسن تدبیر و مناظرات ادبی پدید آمده است. ولی شعوبیه در کدام شکل و صورت ظاهر نگردد، از هدف مشترک و مقدسی برانداختن نفوذجویی و ملتگرایی عرب، مذمت و سرنگون ساختن خلافت جبار امویان پیروی می کرد که در زمینه آن کوشش‌های آزاداندیشی و استقلال خواهی خراسانیان با سروری ابو مسلم و نهایت حکومت‌های مستقل ملی پدید آمدند. نهضت ابو مسلم خراسانی و شورش مقنع در راه استقلالیت و پایه‌گذاری دولتداری ملی. دوران حکمرانی خلفای راشدین اصلاً دوره انتشار اسلام بیرون از قلمرو عربستان و از جانب لشکری مسلمانان فتح گردیدن کشورهای مصر و شام و ایران بوده. میتوان گفت که محض در همین دوره دین اسلام نفوذی بی سابقه پیدا کرده، حکمرانی دو سلطنت ابرقدرت، شاهنشاهی ساسانیان و روم شرقی را عملاً خاتمه بخشید. در عهد خلافت عثمان، پیشوایان اسلام و مقربان پیامبر همچنین سرلشکران و سپاه سالاران بر اثر فتح و کشورکشایی ها صاحب مال و ثروت، غلامان بیشمار و زمینهای حاصلخیز و روستاهای آباد و مضافاتهای پرفیض گردیده
تدریجاً از زندگی خاکسارانه و پرهیزگارانه خاصی خلفای راشدین دست می کشیدند و رو به شکوه و شهامت و تعاملی پرجلالی ثروتمندان عهد ساسانیان می آوردند. بعد گذشتن تقریباً نیم عصر در میان سرلشکران و پیشوایان اسلام، نفران دارای زندگی با شکوه و اشرافانه پدید آمدند که یکی از نخستین آنها به پنداری خردگیران و عیبجویان خود خلیفه عثمان به شمار می رفت. ثروت و دارایی از دنبالش شکوه و حشمت و افضلیت جویی ها را فزوده در صف مسلمانان عرب و غیر عرب مساوات و برابری و همسانی مسلمانان را که از مقررات حتمی دین اسلام بود به طور آشکار و نهان از میان می برد. رقابت‌های خودنمایی، نفوذجویی و ثروت طلبی از قلمرو عربستان بیرون رفته، تلاش و مبارزه های تیز و تندی فاتحان اسلام برای به دست آوردن ملک و ثروتی کشورهای ضبط شده اوج می گرفت. وسوسه های ثروتجویی و سرمایه پرستی سروران خلافت تدریجاً ناراضگی مسلمانان را برانگیخته، باعث پدید آمدن فرقه ها و رویه های می گردید که زیاده روی و شکوه و جلال را در زندگی و تعامل اسلام نمی پذیرفتند. طبقه زیادی مواریان که از میان مسلمانان غیر عرب برخاسته تحت پرچم اسلام فداکاری و جان نثاری های زیاد کرده بودند، از این رقابت و زیاده روی های پیشوایان ثروت طلب ناراحت شده، امید و آرمان های داشته اشان را در تیمساری برادری و برابری و عدالت و اخوت اسلامی جستجو می کردند. بعضی مواریان مصر و کوفه و شام و عراق هنوز در عهد خلافت عثمان به حضور علی ابن ابو طالب آمده از بی‌عدالتی و زیاده روی پیشوایان قوم عرب شکایت می بردند. نظر به قول مؤلف کتاب بحار الانوار، روزی گروهی از مواری آمدند به حضور امیر المؤمنین و از عرب شکایت کردند و گفتند: رسول خدا هیچ گونه تبعیض میان عرب و غیر عرب در تقسیم بیت المال یا در ازدواج قائل نبود. بیت المال را بالسویه تقسیم می کرد و سلمان و بلال و سهیل در عهد رسول به زنان عرب ازدواج کردند، ولی امروز اعراب میان ما و خودشان توافق قائلند. علی رفت و با اعراب در این زمینه صحبت کرد، اما مفید واقع نشد. فریاد کردند که ممکن نیست. علی در حالی که از این جریان خشمگین شده بود آمد میان مواری و گفت: با کمال تأسف اینان حاضر نیستند به شما روش مساوات پیش گیرند و مانند یک مسلمانی متساوی الحقوق رفتار کنند. من به شما توصیه می کنم که بازرگانی پیشه کنید. خداوند به شما برکت خواهد داد. شنوندگان گرامی، شما گفتار 101 رو از کتاب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تاجیکان در آینه تاریخ از اوریان تا سامونیان شنیدید. راوی علیزاده عبدالرشید خوجمقو، کارگردان شیرعلی نغزلی. پایان گفتار از سلسله خوانش ادبی. شاد باشید.